بعضی ها که اصلا من فکر میکنم اینا کاریکاتورهایی هستن که خودشون تو آینه فقط نگاه کنن متوجه میشن که اینها موجودات میکروسکوپی هستن که در این آینه هایی که بزرگ نشون میده، بعضی از این پارک ها هستیم آینه هایی که چهره غیر واقعی غول نشون میده، موجودات میکروسکوپی سیاسی هستن که خودشون رو خیلی بیشتر از اون چه که هستن حساب میکنن و کارشون فقط و فقط ادعاست، یا هم که کارشون فقط تخریبه. میدونید شما همه پروفسور علم و دانش هستید و با اشخاص بسیار مهم نشست و برخاست میکنید، ولی آیا واقعا شما شعور سیاسی دارید؟ آیا شما واقعا این فهمو دارید که بدانید چه میکنید؟ دست از جان مردم بردارید. شما اینقدر بالا پایین نپرید که منم هستم. دنبال قدرت هستید، راهی را بروید که برای شما ممکن است موفقیت آمیز باشد. با حذف رقیب نمیتونید این کار بکنید، به زور هم نمیتوانید خودتون رو در اینجا اعمال کنید. اینی که یک کسی بخواهد به زور خودش رو یک جای جا بدهد و بگوید بله منم یه رهبر هستم، ولی من برای اینکه رهبر باشم به این نیاز دارم که کسی که نام او را همه صدا میکنن و من به هیچ عنوان در اون درجه از محبوبیت نیستم بیاید بخشی از محبوبیتش رو به من قرض بده. من مطمئنم که احساسات کسانی که چنین مسائلی رو مطرح میکنن احساساتی است که از آتش برای شرکت در قدرت سرچشمه میگیرد، نه از تلاش برای آزادی و رهایی. فاشیسم وقتی خودش رو نشون میده که کسی بگوید به زور حق با منه. حالا این به زور رو ممکنه به عناوین مختلف نشان بده، ولی به زور حق با منه فاشیسم پایدارم نیست.